وقوع انفجار در بدخشان، مولوی عبدالحق عمر کشته شد. به نام خدا و با عرض سلام به کانال ادلارسانی ما خوش آمدین. مشروع خبرها. مختار وفایی در صفحه رسمی فیسبوک خود می نویسد: لحظات قبل انفجاری در شهر فیض آباد مرکز ولایت بدخشان رخ داده است. اکنون معلومات بیشتری به دست نیامده است. صبغت الله احمدی سخنگوی جبهه مقاومت ملی در توییت نوشت که مولوی عبدالحق فرمانده امنیت طالبان در بدخشان در انفجار امروز کشته شده است. این در حالی است که یک صفحه دیگر در فیسبوک می نویسد: وقوع انفجار در بدخشان، مولوی عبدالحق عمر فرمانده امنیت طالبان برای بدخشان با دادن از نگهبانانش صبح امروز به اثر انفجار مواد انفجاری جاسازی شده در یک موتر در درب این فرماندهی کشته شدند. انفجار موتر حامل عمر را هدف قرار داده است. در این انفجار یک تن از باشندگان منطقه نیز جان باخته و چند تن دیگر زخمی شدند. در همین باره سلام وطن دار می نویسد: انفجار در شهر فیض آباد، 3 تن به شمول فرمانده امنیه بدخشان کشته شد. عبدالنافع تکور سخنگوی وزارت امور داخله میگوید که صبح امروز مواد انفجاری که در یک موتر تیز رفتار جاسازی شده بود در نزدیکی ساختمان فرماندهی امنیه بدخشان انفجار کرده است. سخنگوی وزارت داخله میافزاید که در نتیجه این انفجار 3 تن به شمول مولوی عبدالحق عمر فرمانده امنیه بدخشان کشته شده و 2 تن دیگر زخمی شدند. منابع محلی در بدخشان اما شمار زخمیان این رویداد را 6 تن گفتند. آقای تکور تایید میکند که پلیس 4 مظنون را در پیوند به این رویداد بازداشت کرده است. هنوز فرد یا گروه مسئولیت این انفجار را بر عهده نگرفته است. سخنگوی وزارت امور داخله اما این رویداد را کار دشمنان مردم افغانستان خوانده است. از توجهتان جهان